کی اومدی؟ I'm the baddest, the greatest. Why gotta be too fabricated? Crank the volume up when not distracted. Very, very taza latest. I'm ruthless like Pablo Escobar. Teri bebe mujhe dekhe bole Astafar. Tati chad di javani. Kar meri man mani. Ag do va. آهنگ به این باحالی. الکی قطعش کردم. برای چی ساکتی؟ مراقبه میکنی؟ تو این خونه عروسی کردی. زنها احساسی هن، خیلی وابسته میشن. توی ذره‌ام از فروش این خونه ناراحت نیستی؟ احساسی؟ چه وابسته ای؟ میگم حتما یه فیلم دیدی یا یه افسانه خوندی. راستش چی میگن؟ آها، من خیلی منطقی فکر میکنم. جاش بود اینو به هم بگی که فقط به تو وابستم. وقتی تو هستی قصه چیو بخورم؟ واقعا دارم فکر میکنم تو یه افسانه خوندی، اونم از اون قدیمیاش. خب اگه اینقدر ناراحتی نفروش. مجبورم بفروشم. خیلی خوب، از کی جمع کنم؟ بعد عروسی کوثر جمع کن. داری کجا میری؟ میرم دفتر. این موقع؟ میتونی که امروز باید بریم خونه فامیل شوهر کوثر. تا عصر میام. باشه، ولی یکم زودتر برگرد. بهتر الان که اصلا امیدی ندارم. معلوم نیست یه دفعه چی به سرش بزنه. تو پیشش باشی یکم انسانیتش رو میکنه. باشه، زود برمیگردم. دخترم، شما چرا چیزی نمیگی؟ بله، مگه چیزی هم مونده که بگم؟ منظورم اینه که همه چی خودتون با هم طی کردی. آخه ما تا حالا شما رو ندیده بودیم. بله دقیقاً، کسی نیازی ندید. خب راستش مسئولیت همه خواهر برادرها گردن سلماست. همشون خیلی بهم محبت دارن. بفرمایید. چیزی میخوای زن داداش؟ نه. به چی نگاه میکنی زن داداش؟ به تو. دارم نگاه میکنم شما خواهر برادر چقدر شانس دارین. این افضل که یه زن خوشگل مشکل مثل من گیرش اومد. تو هم که خب معلومه دارم به همین فکر میکنم. مادر پسر به این خوشگلی و پولداری چی توی تو دیده؟ تو که میدونی من خیلی رکم، هرچی به دلم باشه میگم. فقط تو این زمونه همچین پسرای یوتور کردن یه هنره. البته تو وارد نیستی، همه رو آبجی سلما بهت یاد داده عزیزم. وقتی میتونه همچین خواستگاری خوبی برات پیدا کنه، خوبم بلده که چطوری خوشبختت کنه.
خب معلومه دارم به همین فکر میکنم. مادر پسر به این خوشگلی و پولداری چی توی تو دیده؟ فقط توی این زمونه همچین پسرای یوتور کردن یه هنره. البته تو وارد نیستی، همه رو آبجی سلما به هدیه داده عزیزم. وقتی میتونه همچین خواستگاری خوبی برات پیدا کنه، خوبم بلده که چطوری خوشبختت کنه.